یک ساکن ازبکستان آنچنان مخلص اشدی فوتبالباز تیم ملی فرانسه و باشگاه پاریس سن ژرمن کلیان مباپه بوده که پسر نوزادش را به شرف فوتبالباز محبوب خود نام گذاشته است. طبق گواهینامه تولدش که اداره زاکس نویه بخمل ولایت جیزخ ازبکستان روز 16 ینور سال 2023 داده است، قوندیکوف مباپه المرادویچ 14 ینور سال 2023 به دنیا آمده است. آنکه پدرش علاقه بعد 2 روز تولد مباپه برای گرفتن گواهینامه او به اداره زاکس آمده است، بیانگر آن است که پدر خوشبخت المراد قوندیکوف از قبل نام پسرش را انتخاب کرده و فرصت زیادی را برای فکر کردن روی نام او لازم نداشت. عجیب آن است که هنگام انتخاب نام پسرش المراد قوندیکوف نسب فوتبالباز فرانسوی مباپه را پذیرفته است، نه نام او را که کلیان است. این یگانه مورد نیست که در ازبکستان پدران مخلص فوتبال فرزندان خود را به شرف فوتبالبازان محبوبشان چنین نام‌های برای این کشور غیر عادی می‌گذارند. لازم به ذکر است که در اکثر موردها این پدران مخلص همچنین نام برای فرزندان خود نسب فوتبالبازان دوست داشته‌شان را که به برند تبدیل یافتند انتخاب می‌کنند، نه نام اول این بازیگران را. از جمله مارادونا سفروف که حالا 29 سال دارد، اینک چندین سال باز در باشگاه لیگ عالی فوتبال ازبکستان فوتبال بازی می‌کند. او 15 ینور سال 1994 در ولایت قشقدریا به دنیا آمده است. همچنین 9 اپریل سال 2010 در ولایت خوارزم ازبکستان قاسموف مسی مارادونا به دنیا آمده است. در وقتش بابای او پسر خود را به شرف ستاره فوتبال ارژانتین و جهان دیگو مارادونا نام گذاشته بود و مارادونا وقتی که خود پدر شد پسرش را به شرف ستاره امروزه فوتبال ارژانتین و جهان لیونل مسی نام کرد.